بصدق ربا وعرفت بحق معناه. كم مر العمر ولا أدري بحياتي ما معنى الله. أدركت الآن معانيها، أسماء حسنى لعلا، وتنور قلبي بصفات أوصاف ليست لسواه. إن مر العمر فمسكين عبد لا يعرف مولاه، ما ذاق حلاوته أبدا من يجهل ربا سواه. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. بینندگان گرانقدر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اسماء حسنای الله متعال یک ویژگی بسیار زیبایی دارد و آن این که از لابلای اسماء الله الحسنی و از طریق اسماء الحسنی ما به کمال عبودیت و بندگی الله متعال میرسیم. یعنی این که اسماء و صفات الله متعال شاهراه بندگی و راه رسیدن به کمال عبودیت و قرب به الله متعال هست. اهم از عبادت‌های قلبی و درونی یا عبادت‌های ظاهری که ما با اعضا و جوارح خودمان انجام می‌دهیم، تمام اینها در قالب اسماء و صفات الله متعال انجام می‌گیرد و به کمال خود می‌رسد. عبادت‌هایی مانند خشوع و خضوع قلبی، فروتنی، انابت، خشیت الله متعال، بیم و امید، محبت، توکل و بسیاری دیگر از عباداتی رو که الله متعال به عنوان گونه‌هایی برای تقرب به خودش معرفی فرموده. برای این که این مطلب بیشتر واضح بشود و ما بیشتر با آن آشنا بشویم، من چند مورد از صفات الله متعال را ذکر خواهم کرد و آثار عبودیت و بندگی را که دارند، نتایجی را که دارند و منجر به چه عبادت هایی می شوند خدمت شما عزیزان عرض خواهم کرد. مثلا یکی از صفات الله متعال که در قرآن کریم خیلی زیاد ذکر شده، صفت رب هست. رب یعنی پروردگار، یعنی مدیر و مدبر، یعنی آفریدگار. و در بحث توحید ربوبیت الله متعال هر مسلمان باید معتقد به این نقطه باشد که غیر از الله متعال رب دیگری وجود ندارد. رب و آفریدگار همه و همه از آدم تا خاتم گرفته و تمام مخلوقات و کائنات فقط و فقط الله متعال هست. یعنی این که صاحب اختیار ما و صاحب اختیار تمامی مخلوقات و ذاتی که نفع و ضرر ما به دست او هست، ذاتی که میتواند به ما چیزی را ببخشد، معطی هست، عنایت میکند، یا مانع هست، یک چیزی را از ما میگیرد، ضرری میرساند، نفعی میرساند، بیماری به انسان میرسد، شفایی را الله متعال به کسی میدهد، عزت هست، ذلت هست،
فقر و تنگدستی هست، ثروت و دارایی هست. تمام اینها صرفاً از جانب الله متعال هست، زیرا که غیر از الله رب دیگری وجود ندارد. و این مواردی که عرض کردم تمام اینها جزء مسئولیت ها و جزء اختیارات رب هست. کسی که رب نباشد نمیتواند مانع صاحب نفع و ضرر ما باشد. کسی که رب نیست مالک عزت یا ذلت نیست. کسی که رب نیست نمیتواند که فقر یا ثروت بدهد. تمام اینها بر اساس تقدیر الله متعال و بر اساس رب بودن الله متعال هست که بندگانش را به این نعمتها می نوازد. وقتی که انسان به این مطلب پی ببرد که اگر رزقی میدهد از جانب الله هست، اگر زنده می کند الله هست، اگر میراند الله هست، اگر به کسی عزت میرسد یا ذلت میرسد، نفع و ضرری میرسد، تمام اینها از جانب الله متعال هست. نتیجه و اثر این باور و این اعتقاد و دانستن معنا و مفهوم رب این هست که ما صرفاً فقط و فقط بر الله متعال توکل بکنیم. توکل ما، اعتماد ما صرفاً بر الله متعال هست، زیرا که یک مسلمان میداند که کسی غیر از الله مالک نفع و ضرر من نیست. و رسول الله صلی الله علیه و سلم در روایتی که در مورد حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما هست، این نکته را در همان دوران کودکی و نونهالی در ذهن عبدالله ابن عباس فرو کرد و به ایشان فرمود که آگاه باش ای ابن عباس، ان الامه لو اجتمعوا على ان ينفعوك بشيء لم يكتبه الله. ای ابن عباس، اگر تمام مردم جمع بشوند و بخواهند به تو نفعی برسانند که الله برایت مقدر نکرده، نمیتوانند چون این کاری رو انجام بدن. و اگر همه جمع بشوند بخواهند به تو ضرری برسانند که الله برایت مقدر نکرده، باز هم نمیتوانند ضرری به تو برسانند. پس بنابراین وقتی که ما به این باور برسیم که مالک نفع و ضرر ما فقط و فقط الله متعال هست، نتیجهش این هست که فقط و فقط بر الله متعال توکل خواهیم کرد. و توکل علی الحی الذی لا یموت و سبح بحمده و کفى به بذنوب عباده خبیرا. و توکل علی الحی الذی لا یموت. وقتی که انسان به این درجه از معرفت رسید و یکی از صفات الله متعال را که رب هست و معانی و مفهوم رب را کاملا درک کرد و به آن معتقد شد، بر کسی غیر از الله توکل نخواهد کرد. و توکل علی الله و کفى بالله وکیلا. وقتی که ما میدانیم کارساز ما فقط و فقط الله متعال هست، آن کسی که دردی را از ما دوا می کند صرفاً الله متعال هست، چون این کسی بر غیر الله توکل نمی کند. و توکل علی العزیز الرحیم. اللهی که نسبت به ما رحیم هست و عزیز هست، قادر مطلق هست، بر چنین ذاتی انسان باید توکل بکند. این یکی از نمونه های صفات الله متعال و آثار عبودیت و بندگی هست که از این کانال ما به آن میرسیم. یکی دیگر از صفات الله متعال سمع هست و دیگری بصر هست. یعنی این که الله متعال سمیع
و بصیر و علیم هست. سمیع هست، صداهای ما رو میشنود. بصیر هست، حرکات ما را میبیند. علیم هست، میداند، از ظاهر ما و از درون ما کاملا خبر دارد. هر ذره‌ای که در آسمان و زمین هست و هر چیزی که در اعماق دریاها یا در اعماق دلهای ما هست، هر چیزی که ظاهر و پنهان هست، همه و همه را الله متعال میداند. و علم الله متعال یک علم کاملی هست که هیچ گونه نقصی و هیچ نقطه کوری در آن نیست. یعنی در دنیایی به این پهناوری حتی یک ذره ای وجود ندارد که الله متعال بر آن احاطه نداشته باشد و در دایره و در محدوده علم الله متعال نباشد. الم یعلم بان الله یرا، الله می‌بیند و مشاهده می‌کند. واتقوا الله ان الله سمیع علیم، از الله بترسید، پروا بکنید، زیرا که الله متعال سمیع و بصیر هست. اعملوا ما شئتم انه بما تعملون بصیر، هر کاری میخواهید انجام بدهید، الله متعال به تمامی اعمال و کارها، گفتار و کردار شما علیم و بصیر هست، دانا و آگاه هست. وقتی که یک انسانی به این نتیجه رسید که الله متعال سمیع هست، بصیر هست، علیم هست و معنی این صفات الله متعال را درک کرد و به آن معتقد بود، چون این انسانی همیشه و در هر حالت مراقب اعمال خودش هست. خوف و خشیت الله متعال در قلبش ایجاد می شود. وقتی که می داند الله سمیع هست، حرفها را می شنود، فقط حرفهایی را می گوید که موجب رضایت الله باشد. وقتی که معتقد هست که الله بصیر هست، صرفاً اعمالی را انجام می دهد که چون که الله می بیند باعث رضایت الله باشد. وقتی که می داند الله علیم هست، از ظاهر و باطن ما آگاه هست و هرچه در قلب ما پنهان هست آن را می داند، به هیچ عنوان انسان مسلمان در قلب خودش غل و غشی را یا عقیده فاسدی را، بدخواهی را نسبت به کسی جا نمی دهد. و این کمال عبودیت و بندگی هست. اگر انسان از صفت سمع و بصر و علم الله متعال غافل باشد، چه بسا که دچار انحراف بشود، گناهانی را در دنیا انجام بدهد و بالای سر خود کسی را نبیند که مراقب باشد. اما انسان مسلمان در هر حالت الله متعال را می‌بیند. ان تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. انسان باید خودش را همیشه در محضر الله متعال تصور بکند. به اندازه‌ای ما به الله و پروردگار ما نزدیک هستیم، گرچه نزدیکی و دور بودن برای الله متعال تفاوتی ندارد، اما ما باید احساس نزدیکی بکنیم که الله متعال به ما نزدیک هست، صدای ما را میشنود، اعمال ما را میبیند و بر ظاهر و باطن ما آگاه و مطلع هست. پس بنابراین فقط و فقط در گفتارمان، در کردارمان، در افکار و باورهایمان باید از الله متعال بترسیم و هر گفتار و کرداری را که انجام میدهیم باید صرفاً در مسیر رضایت و مسیری باشد که الله متعال میپسندد. یکی دیگر از صفات الله متعال این است که الله غنی هست، بی نیاز هست. الله متعال کریم و جواد هست، بخشنده هست.
الله متعال محسن هست و واسع الاحسان هست. و وقتی که این صفت را ما به کنه و محتوایش پی ببریم، معنیش در قلب ما رسوخ پیدا بکند، میدانیم که الله متعال بر بندگانش احسان دارد، لطف دارد، بسیار مهربان هست، برایشان خیر میخواهد، ضرر را از بندگان خودش دور میکند و تمام آنچه را که الله برای ما مقدر فرموده بر اساس کرم الله متعال و بر اساس لطف و احسان الله متعال هست. الله متعال به ما که نیازی ندارد، اگر به ما رزق و روزی داده، به ما صحت و سلامتی و عافیتی رو داده، اگر به ما خوشبختی و آسایشی رو در دنیا داده، تمام اینها صرفاً لطف الله متعال هست، گوشه ای از کرم الله متعال و احسان الله متعال هست. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون ما اريد منهم من رزق و ما اريد ان يطعمون ان الله هو الرزاق ذو القوة المتین. الله متعال ما را نیافریده که به نان و نوایی برسد. الله غنی هست، بی نیاز هست، از ما چشم داشتی ندارد. این ما هستیم که نیازمند الله متعال هستیم. وقتی که انسان به این باور برسد و بشناسد که پروردگار من کریم هست، جواد هست، لطیف هست، واسع الاحسان و محسن هست، آثار بسیار زیبایی رو در بعد عبودیت برای انسان به همراه دارد. یعنی این که انسان قوت رجا و امیدش به الله متعال بیشتر می شود. اللهی که این همه لطف دارد، این همه احسان دارد، انسان مسلمان بیشتر به الله متعال رجوع می کند. وقتی که می داند الله غنی هست، یک فردی که نیازمند هست باید به غنی مراجعه بکند. یا ایها الناس انتم الفقراء الی الله والله هو الغنی الحمید. همه شما نیازمند الله متعال هستید و آن که بی نیاز هست و ستوده شده هست و قابل ستایش هست صرفاً الله متعال هست. وقتی که انسان این صفات والای الله متعال و اسماء حسنای الهی را بداند و درک بکند، از انسانی امید احسان نخواهد داشت. اگر لطفی میخواهد از جانب الله میخواهد، اگر نیازی دارد طلب نیاز فقط از الله متعال میکند. این کار فقط از کسانی برمی آید که الله متعال را با این صفات شناختند. یا این که الله متعال عادل هست، الله متعال منتقم هست، از ظالمان انتقام میگیرد، الله متعال خشمگین می شود، ناراحت می شود. اگر ما این صفات الله متعال را در ذهن داشته باشیم، همیشه مراعات خواهیم کرد. در جایی که عدم رضایت الله متعال هست، کاری که موجب خشم و غضب الله متعال می شود، از آن پرهیز می کنیم. خود همین خوف و خشیت و پرهیز از غضب الله متعال یک نوع عبادت هست که فقط کسانی می توانند این را با کمال خودش انجام بدهند و در بالاترین حد این عبادت را انجام بدهند که شناختی از الله متعال داشته باشند. وقتی که انسان بداند که الله متعال جلیل هست، صفات جلال و عظمت و علو و قهر را الله متعال دارد، در مقابل الله متعال خشوع و خضوع و فروتنی خواهد کرد. وقتی که یک انسان بداند که الله متعال در اسماء و صفات خودش بالاترین کمال و جمال را دارد، زیبا هست و زیبایی را دوست دارد، بالاترین کمال را دارد و هیچ گونه نقص و عیبی در اسماء و صفات الله متعال نیست،
اگر انسانی به این باور برسد قطعا الله متعال را دوست خواهد داشت و مشتاق دیدار الله متعال خواهد بود. و من احب لقاء الله احب الله لقاءه. کسانی که مشتاق دیدار الله هستند، الله متعال هم دیدار آنها را میپسندد. و بقیه اسما و صفات الله متعال هم این گونه هست. یعنی هر صفتی را که شما تصور بکنید یک بابی و یک راه و شاهراه بزرگی به سوی عبادت و بندگی الله متعال به روی شما گشوده می شود و در قالب این صفت و به همراه علم و درک و فهم این صفت شما می توانید که در آن بعد آن عبادت را بهتر و با کمال بیشتری و با احساس حلاوت آن عبادت را انجام بدهید. امیدوارم که الله متعال نعمت بندگیش را و حلاوت در بندگی و لذت اطاعت را در وجود ما پدید بیاورد و عباداتی را که به ما توفیق داده که انجام بدهیم این عبادات را خالصانه بگرداند و به بارگاه خودش قبول بفرماید. تا برنامه دیگر و مطلبی دیگر شما را به الله متعال می سپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ناديت بصدق ربا وعرفت بحق معناه كم مر العمر ولا أدري بحياتي ما معنى الله. أدركت الآن معانيها أسماء حسنى لعلا وتنور قلبي بصفات أوصاف ليست لسواه. إن مر العمر فمسكين عبد لا يعرف مولاه ما ذاق حلاوته أبدا من يجهل ربا سواه. بصدق ربا وعرفت بحق معناه كم مر العمر ولا أدري بحياتي